دوستان سلام، به کانال ارز دیجیتال پیستن خیلی خوش اومدید. من منصور هستم، ممنونم که در این ویدیو باز با من همراهید. یه استراتژی میخوام امروز بهتون بگم. طبق قولی که توی کانال داده بودم، قرار بود یک استراتژی معرفی کنم برای دوستانی که اثبات کار میکنن و حالا یک ارزی رو خریداری میکنن و برای یک مدت کوتاهی میخوان اون رو نگهداری کنن و با یک سود معقول و خوب ازش خارج بشن. 70-80% اعضای کانال یا حالا اعضای کانال یوتیوبمون، تلگراممون و یوتیوبمون دوستانی هستن که اثبات کار میکنن و خب کم ریسک ترین به نظرم استراتژی معاملاتی و سود گرفتن از بازار ارزهای دیجیتال همین اثبات هست. در کنار ترید هایی که انجام میدید، معمولا یه مقدار از سرمایه‌تون رو سعی کنید اثبات کنید و ازش سودهای خوبی رو بگیرید. قبل از اینکه برم سراغ آموزش، اگه برای اولین بار وارد کانال میشی، حتما کانال رو سابسکرایب کن و روی دکمه زنگوله هم بزن. بی وقفه بریم سراغ آموزشمون. من یک توضیحی بدم خیلی مختصر. خب ببینیم، ما با ابر کومو و ایچیموکو قرار کار کنیم و ایندیکیتورش رو از بالا اضافه میکنه. قسمت ایندیکیتورها ICH رو کلیک میکنید و ایچیموکو کلود رو اضافه میکنید و بعد از اینکه ایچیموکو رو اضافه کردیم، تو قسمت ستینگ وارد میشیم. ببینید، کانورژن لاین، بیس لاین، اینا رو همه رو تیکش ور میداریم و سه تا تیک آخر رو میذاریم میمونه. اگه خواستید رنگش رو هم یکم پر رنگ کنید و در نهایت اوکی رو بزنید. خب ببینید، انتهای ابر کومو جایی هستش که داره 25 کندل قبل تر رو نشون میده. یعنی چی؟ یعنی که وقتی شما دارید اینجا رو نگاه میکنید، در حقیقت ببینید دقیقا 25 کندل قبل تر یک کندل نزولی شکل گرفته و داره به ما نمایش میده. پس هر موقع ما هر جای ابر رو دیدیم، مطمئن باشید که 25 کندل و 25 دوره قبل رو داره به ما نشون میده. حالا من توی تایم فریم روزانه دارم بهتون میگم و شما هم توی تایم فریم روزانه قراره از این استراتژی استفاده بکنید. پس این رو مد نظر قرار بدید تا بریم سراغ یک توضیح راجبه خرید. خب ما اول قراره یک جایگاه مناسب رو پیدا بکنیم برای خرید ارزمون. حالا هر ارزی که مد نظرتون هست و چارتش رو دارید نگاه میکنید، اون ارز میتونه براتون مد نظر باشه تا بتونید از ابر ایچیموکو استفاده بکنید و نقطه ورود خوبش رو پیدا بکنید. ما با ابر سبز رنگ کار داریم دیگه. ما در معاملات اثبات فقط از معاملات بای و لانگ که سود میگیریم دیگه، از مثل فیوچرز نیست که از شورت و سل هم بتونیم ما سود بگیریم. یک ارز رو مثلا اینجا میخریم، به اینجا که رسید تارگت ما رو حالا زد، ما میفروشیمش و اون درصد سودمون رو میگیریم و از معامله خارج میشیم. پس ما فقط دنبال ابر سبز رنگ هستیم، چون در معاملات اثبات ما قرار فقط خرید انجام بدیم. بذارید قلم رو بیارم بهتون نشون بدم. ببینید، پس شد هر موقع که انتهای ابر رو ما دیدیم، هر جای ابر رو دیدیم، ما 25 کندل قبلتر رو میایم میبینیم. یعنی در حقیقت داره 25 کندل قبلتر رو به ما نشون میده. خب این نقطه رو نگاه بکنید دوستان، ابر قرمز رنگ ما تبدیل شده به ابر سبز رنگ ما. اینجا میشه نقطه ورود برای خرید ما. وارد یک ابر سبز رنگ شدیم و قراره که اینجا شروع بکنیم به خریدمون. 25 کندل قبلتر ما میایم. از اینجا اگه من شروع بکنم، 25 کندل میشه دقیقا این نقطه. حالا من علامت بزنم که قشنگ مشخص بشه، میشه اینجا. من یکم زوم بکنم که برای شما قشنگ مشخص باشه، شد اینجا. ما وقتی این رو دیدیم، یعنی نقطه ورود ما دقیقا میشه 25 کندل قبل که اینجا هستش، درسته؟ و اینجا نقطه ای هستش که ما اون ارز رو حالا خریداری میکنیم به مقداری که دوست داریم و مقداری که حالا سرمایه‌مون به ما اجازه میده.
و نسبت به حالا مدیریت سرمایه خودمون اون خرید رو انجام میدیم. خب حالا نکته دو اینه که ما فقط خرید نکته دوم اینه که فقط ما نباید خرید کنیم، که ما باید تارگت هم مشخص بکنیم دیگه. یه ارزی رو صرفا بخریم، حالا بلند مدت ما دیدمون بلند مدت نیست، ما میخوایم کوتاه مدت یک ارز رو خریداری بکنیم، به ما 10%، 8%، 15% سود که داد تارگت ما رو که زد ازش خارج بشیم. حالا ما چه جوری میخوایم تارگت بذاریم؟ من توی ویدیوهای قبلی راجع به تارگت گذاری با ارزم به حضورتون فیبوناچی صحبت کردم و یک دو جلسه هم فکر کنم راجع به فیبوناچی صحبت کردم، میتونید برید ویدیوهای اون رو ببینید. خب ما قله قبلی رو پیدا میکنیم، قله قبل این ارزم به حضورتون منطقه رو پیدا میکنیم که میشه بالاترین قلهمون دقیقا اینجا میشه، و حالا کف قیمتیمون رو هم مشخص میکنیم که دقیقا میشه این نقطه. حالا من یکم زوم بکنم باز، خب چارت رو یکم بلند میکنم که قشنگ شما بتونید ببینید. اگه میبینید دید خوبی ندارید توی چارت، میتونید بیاید این رنگ های بک‌گراندش رو بردارید در قسمت ستینگش و چشمتون یکم بهتر ببینه چارت رو. خب چه اتفاقی افتاده؟ ببینید نقطه ورود ما اینجاست، نقطه ورود ما دقیقا شده اینجا. حالا تارگت هامون رو میایم اینجا اینجوری قرار میدیم بر حسب سطوح فیبوناچی 61 78، و حالا تارگت های بلندتر هم میتونیم مد نظر قرار بدیم بسته به اینکه چه رفتاری از کندل ها ما مشاهده بکنیم. به طور مثال میگم بهتون، بذارید قلم رو بیارم. خب اینجا نقطه ای بوده که ما وارد معامله شدیم، تارگت اول رو میتونستید اینجا بذارید که یک کندل پرقدرت رفته این تارگت رو شکسته رفته بالا، تارگت دوم رو میتونستید اینجا بذارید، و بعد از اینکه این اتفاق دوباره افتاد و این کندل سبز رنگ رو دیدید میتونید تارگت سوم رو بذارید، میتونید تارگت چهارم رو بذارید و همینجوری ازش سود بگیرید. بسته به ارزم به حضورتون که ریسک خودتون، میتونید تارگتاتون رو انتخاب بکنید و هر جا که دوست داشتید از معاملتون خارج بشید. حالا سود رو اگه بخوام بهتون بگم، اگه اینجا در کندل بعدی من وارد معامله میشدم تا تارگت اولم که مثلا اگه بخوام اینجا رو حساب بکنم میشد 14%، تارگت دومتون میشد 24%، تارگت سومتون میشد 53%، و حتی تارگت های بالاتر هم میزده. به همین سادگی شما میتونید تارگت هم قرار بدید برای معاملاتتون و سودهای خوبی رو از این استراتژی و از این معاملات بگیرید. خب من یک نقطه دیگه هم بهتون بگم، پس شد 25 کندل قبلتر هر موقع این تماس رو دیدید و رنگ ابر کم تغییر کرد، شما تشریف میارید 25 کندل قبلتر که میشه این ناحیه و وارد معامله میشید. اینجا میشه نقطه خرید شما، نقطه خرید شما میشه این نقطه، و حالا تارگت گذاری میخواید کنید دیگه، میخواید ببینید تا کجا میخواد پیش بره. یه روش دیگه هم هست، میتونید اون رو هم انجام بدید. ببینید بیایید یه بار میتونید این کار رو انجام بدید، یعنی بیایید سقف و کف رو اینجوری رسم بکنید برای خودتون و ببینید مناطق رو مشخص بکنید. یه روش دیگه هم هست که میتونید شما این سطح پایینی ابر کومو در حالتی که قرمز رنگ هست رو پیدا بکنید، یعنی آخرین دره رو پیدا بکنید و فیبوناچیتون رو اینجوری رسم بکنید تا قله آخرین قله‌ای که تشکیل شده در ابر کومو قبلی، میتونید اون رو رسمش بکنید و تارگتاتون رو مشخص بکنید. حالا نقاط مهمی که میتونه قیمت به اونا واکنش نشون بده میتونه منطقه 38 باشه، میتونه منطقه 50 باشه و میتونه منطقه 23 هم باشه. منطقه مهم دیگه هم 618. ببینید این سه تا در کل مناطق مهمی هستن برای ما، و خود 23 هم باز منطقه مهمیه، ولی این سه تا 50 61 و 38 خیلی مهمن و میتونه قیمت به اینها خیلی واکنش نشون بده. نقطه ورود ما میشه اینجا،
نقطه ورود ما میشه اینجا و عرضم به حضورتون که تارگت اول، تارگت دوم، تارگت سوم و تارگت چهارم هم میبینید که اینجا در این منطقه زده. ولی اگه میخواستید خیلی مطمئن خارج بشید، شما دیگه نهایتاً یا میتونستید اینجا خارج بشید یا دیگه اینجا که تارگتتون رو زد دیگه خارج بشید از معامله. حالا اگه من بخوام این دوتا تارگت رو سودش رو براتون حساب بکنم و درصدی که بهتون داده رو حساب بکنم، یه چیزی حدود 70% بهتون سود میداده. در چه مدت این اتفاق میافتاده؟ در 8 روز شما میتونستید 70% سود از این روش بگیرید. شاید خیلی زمان ببره تا اون ابر کموی سبز رنگ تشکیل بشه و به شما موقعیت خرید بده، ولی خیلی مطمئن داره این کار رو میکنه و قطع به یقین برای شما سودزا خواهد بود. تارگت گذاری هم خیلی مهمه که با همین ابزار فیبوناچی میتونید انجام بدید و تارگتاتون رو قرار بدید. هر کدوم تارگتاتون برخورد کرد، حالا نسبت به ریسکتون میتونید از معاملتون خارج بشید. ممنونم که در این ویدیو آموزشی باز با من همراه بودید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. هر چقدر این ویدیو براتون مفید بود، لطف کنید توی کامنت ها برای من بنویسید. اگر دوست داشتید ویدیو رو حتما لایک کنید و اگر برای اولین بار وارد کانال میشید، لطفا کانال رو سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله هم بزن. موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.